کجای شیما؟ همه یه خونه رو داشتم دنبالت میگشتم. بفرمایید آقا. یه کاری باهات داشتم عزیزم. دستور بدین آقا. اول فکر کن. کار سختیه آقا. برای شما که جونم حاضریم بدیم. جون تو نمیخوام، یه ذره خواب میخوام واسه یکی. من نفهمیدم آقا. همین الان داشتم میدیدم که آسیه ازت خیلی حرف شنوی داره. هرچی بگی قبول میکنه. اون منو مثل مادر خودش میدونه. اینو بگیر، بریز توی نوشیدنیش، بعدم بده بخورد. اما آقا من میشنیدم بیبی من کرده که دیگه بچه ها تو نبینی، درسته؟ تو از کی بچه ها تو ندیدی آخه؟ و به نظر میرسه تا آخر عمرت نتونی ببینیشون. داشتم فکر میکردم که تو خیلی بهمون خدمت کردی. فقط این کار کوچیکو انجام بده. من مسئولیت اینو میگیرم که تو بتونی بچه هاتو ببینی. واقعا آقا بچه هامو میبینم. تو فکر میکنی من دارم به دروغ میگم؟ نه خیر آقا، منظور من این نبود. بگیرش و بده به آسیه. نمیمیره، اصلا هیچیش نمیشه. فقط واسه چند لحظه میخوام اونو توی خوابش ببینم. نگران نباش. بگیرش. آفرین. آقا من فعلا میخوام که ازتون درخواست کنم حکم دستگیری سروان شاهنواز رو بهم بدین. بله آقا، من کاملا مطمئنم. ضمناً آقا ما تا وقتی دستگیرش نکنیم نمیتونیم که مجرم اصلی این پرونده رو شناسایی کنیم. بله آقا، متشکرم. چند قاشق دیگه هم بخور. دیگه نمیتونم بخورم، بذارش. این چیه؟ دارو تو بخور. چرا مواظب خودت نیستی؟ برای کی مواظب خودم باشم؟ برای کی زنده بمونم؟ هیچ کیو ندارم. نه ماما، نه بابا، نه خواهر و برادر، نه زن و بچه. هیچ کیو ندارم. یعنی منم نداری؟ نمیتونی به خاطر من مواظب خودت باشی؟
اینجوری نگاه میکنی؟ نمیفهمم آخه از من چی گیرتون میاد؟ نه پیوندی، نه رابطه‌ای، نه عشقی و نه محبتی. اما تا اینکه صدات زدم باز سری اومدی پیشم. حتما با فکر صدام زدی. اگه با من پیوند، رابطه، محبت نداری، حداقل اعتماد داری. تو همه دنیا رو ول کردی و منو صدا زدی. حالا پاشو برو، من خوبم. تنها بودم، یه خورده ترسیدم، ولی دیگه پاشو برو. باشه میرم. ولی اول بذار یه دل سیر نگات کنم. نمیدونم دیگه فرصتی پیش بیاد یا نه. میشنیدم بیبی، من کرده که دیگه بچه هاتو نبینی، درسته؟ تو از کی بچه هاتو ندیدی آخه؟ و به نظر میرسه تا آخر عمرت نتونی ببینیشون. فقط این کار کوچیک رو انجام بده. من مسئولیت اینو میگیرم که تو بتونی بچه هاتو ببینی. منو ببخش دخترم، منو ببخش آسیه، منو ببخش آسیه، خواهش میکنم. شیما، بله خانم. چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ من پیاز خورد میکردم. مطمئنی؟ دروغ که نمیگیره؟ بله خانم، پیاز خورد کردم و تو دیگ ریختم. درسته. کوثر، بله بیبی. به زلیخا بگو بیاد اینجا، کارش دارم. زلیخا خانم؟ آره، زلیخا خانم. چرا؟ نفهمیدی؟ بله بیبی. خانم خوابیده. خوابیده؟ خب بیدارش کن. بگو بیبی باهات کار مهمی داره. راستش بیبی خانم، من کرده بودن که وقتی خوابیدن کسی نباید اصلا بیدارشون کنه. تو
رو من کرده نه؟ برو اونور. بیبی لطفا نرین، خانم عصبانی میشن. آسیه، بگو خاله. دخترم شیر بخور. چرا؟ هیچی، همینجوری. امروز زیاد کار کردی نه؟ حتما خسته شدی. دیگه خسته نیستم، عادت کردم. بازم شیر بخور، برای سلامتیت بهتره. خاله نگران نباش، فردام کارامو میکنم. مطمئن باش فعلا نمیمیرم. دشمن تو بمیره با این حرفات که منو دیوونه کردی آخه. نبینم دیگه از این حرفا بزنی. تو هم سر هر چیزی عصبانی میشی. بده من، میخورم. خب بده دیگه، میخورمش. ها؟ مگه نگفتی زلیخا خوابیده؟ پس اون کجاست؟ بهم میگی یا نه؟ میگم بیبی. سلام بیبی. جهانزیب، کجا داری میری؟ میخوام آسیه رو ببینم، نکنه که فرار کرده. فعلا بهتره نگران زنت باشی. آسیه چی شده؟ آسیه نه، از زلیخا حرف میزنم. اون چه شده؟ از خونه رفته بیرون. حتما رفته خونه باباش. این کجاش نگرانی داره بیبی جان؟ نرفته، من پرسیدم. پس کجا رفته؟ بگو. کجا رفته؟ حرف بزن. میگم. حرف بزن. بگو زلیخا کجا رفته؟ میگم آقا. ببینم میخواستی بچه ها تو ببینی مگه نه؟ یالا بگو. واسه همین بود میخواستی یه دختر بی آبرو بشه؟ ببین صورت اینو ببین، مثل دخترای خودت به نظر نمیرسه. آبجی سکینه، اون مثل دخترای خودم به نظر میرسه. مثل دخترای خودت به نظر نمیرسه. با دختر خودت هم این کارو میکردی؟ اونا فریب میدادی؟ آبجی سکینه، من گفتم که آسیه زن عقدی آقا جهانه. اون این عقد رو قبول نداره. خودت میدونی که به زور بله رو ازش گرفته بودن. اگه آسیه قبولش نداره پس منم قبول ندارم. گوش کن، اگه از این به بعد به گفته ی آقا جهان اینو فریب بدی در حقش کار بدی میکنی. سکینه جان، ما که خدمتکاریم،
اگه حرفشو گوش نکنیم پس چی کار کنیم؟ اینم که شبیه شماست. هر روز کلی کار رو میسپارن دست این بچه، مگه نه؟ و این دختر ضعیف بازم از پس اون مرد قدرت من برمیاداره. تو نتونستی مخالفت کنی؟ خب بیشتر از این چی میشد؟ تو رو میکشت؟ مگه الان خیلی داری زندگی میکنی؟ شاهزیب دیگه نیست. نازم ازدواج کرد، اما خب که چی؟ سکینه هنوز نمرده. من کنارش هستم. این دختر برای من از بلال و جلال بیشتر عزیزه. آره میدونی حالی چی گفتم؟ آسیه منو ببخش. از خالت اشتباه سر زد. منو ببخش عزیزم. من اشتباه بزرگی کردم. منو ببخش عزیزم. نه خاله، عذرخواهی نکن. لازم نیست. غذا تو گرم کردم و گذاشتم. نونم کنارش گذاشتم. داروی شب تو سر وقتش بخور. من نمیدونم که باید چطوری به خاطر محبتت ازت تشکر کنم. دیگه با اجازت میرم. نه خیر، بشین. جلسه رو شروع کنیم. یه لحظه بیبی. تصمیم امروز رو بذارین من بگیرم.
هنوز از اینجا نرفتی؟ ببخش آقا، لطفا منو ببخش، از خونه بیرونم نکن. همین که زندت گذاشتم، خدا تو شکر کن. فکر نکن از بابا یا داداشت میترسم، فقط نمیخوام خودمو بیا برو نشون بدم، فهمیدی؟ دیگه نمیخوام طرف این خونه حتی سایه نحس تو ببینم، فهمیدی؟ آقا 15 سال زندگی مشترک و اینطوری تموم نکنی، منو ببخشین آقا. که اینطور؟ بس یه چیزی رو به من جواب بده. توی این 15 سال به من بگو چقدر به من وفادار بودی تو. کنار من شاید بوده باشی، اما عشق درست برای مبشر بوده. گم شو! من امروز فهمیدم که وقتی کنار تو میشستم و وقتی تو داشتی چشاتو میبستی تو فکر اون بی غیرت بودی و عشقت برای اون مبشر عوضی بوده. تو هیچ وقت عشقت برای من نبوده زلیخا. برو گم شو. نه آقا، طلاقم نده، منو طلاق نده. من با این لکه اینک چی کار کنم؟ من مهریه نمیخوام آقا، من نمیخوام ازدواج دومی هم بکنم. اگه میتونستم باش ازدواج کنم از اول میکردم، اما سهم دارایی من مال اون میشد. وقتی قبلا این کار نشده پس الان چطور بشه؟ منو طلاق نده آقا، منو طلاق نده. طلاقت ندم برای آزادت بذارم که آبروی منو همه جا ببری؟ تو واقعا هیچی نمیفهمی زلیخا، هیچی. من قسم میخورم دیگه هیچ وقت تو رو نمیبینم. آره، هیچ وقت نمیبینیش. آره، تو این خونم نمیمونم، فردا میرم. وقتی بمیری فردا رو میتونی ببینی؟ بگو منو امروز زنده کشتی دختر. اگه تا فردا قرار باشه زنده بمونی همه یه راچنپور میگن من آدم بی غیرتیم. وسایلتو جمع کن و از این خونه گم شو. ماشین بیرون منتظرته. تو رو تا دم در خونه بابات میبره دختر، فهمیدی؟ گم شو! حالا میخوای حرف بزنی بگی چی شده؟ یا میخوای همینطور گریه کنی دخترم؟ چی شده؟ چرا این وقت شب از خونه اومدی؟ بگو، حرف بزن. بابا اون منو از خونه بیرون کرده. کی؟ عمه؟ نه جهان. اونو این همه جرأت؟ آروم باش، وجاهت اسلحه رو از دستش بگیر. اول کامل حرف خواهرتو بشنو و بعد عصبانی شو. خب بگو دخترم، چرا تو رو از خونه بیرون کرده؟ بابا جون اون که با حرفم نمیزنه. از روزی که وزیر شده اصلا خودش نیست. نمیدونم اون دختر چه جادویی کرده که همیشه توی اتاق اونه. من که میپرسم میگه زن عقدی منه، هر کار دلم بخواد میکنم. اگه میتونی مانعم شو. جهان سیب اینو گفت؟
آره دیگه. بابا جون من فکر کردم بهتره برم با داداشش حرف بزنم، اون میتونه بهش بفهمونه. بابا جون شما که میتونین، خودشونو دیدن داداشش میبره. این که برخلاف رسم و رسوماته. چرا باید خونبهار رو خونه داداشش ببره؟ منم پرسیدم، گفت این به صلاح خونوادمونه. خب دخترم وقتی رفتی دیدنش بگو چه حرفی باهاش زدی؟ به خاطر همین دعوا کردیم بابا جون. به من تهمت دروغی زده که من با داداش اون دختر ارتباط دارم. منو نصف شب از خونه بیرون کردن. داداش اسلحه رو بده به من، خونم داره به جوش میاد. پسر آروم باش، اسلحه رو بده من. خجالت بکش. خواهر جلوی روت نشسته، هرچی شده میشینیم و حرف میزنیم. همچین آدمی باید گردنشو قطع کرد بابا جان. خجالت بکش. میشینیم و حرف میزنیم. کافیه بابا جان، کافیه. هر حرفی بزنیم با نشستن حرف نمیزنیم، به روش خودمون حرف میزنیم. من چه تقصیری داشتم بیبی؟ فقط این که من دختر اون خونه ای هستم که زلیخا رو از اونجا بیرون کردن. من میدونستم همین میشه، اما تو اینا رو ببین که مراعات پیوندا رو هم نکردن. اونا کتکم زدن، به زور توی ماشین نشوندن و تو خیابون نزدیک محل ولم کردن و رفتن. من خیلی التماس کردم که منو تو خونه برسونن، اما نه خیر. و من گوش ندادم. گریه نکن، گاهی اینطوری میشه. وقتی روابط از بین میرن باید بهاشم پرداخته بشه. بیبی این چه منطقیه زن باید بهاشو بپردازه؟ چرا مرد نباید بهاشو بپردازه؟ به جهان زیب نگو. اگه اون بفهمه یه اشتباه دیگه میکنه. بگیرش. آقا باید چی کار کنم؟ خودت میدونی باید چی کار کنی. قربان فقط اسمشو بگین. مبشر. درست آقا. بیبی میخواستم یه چیزی بهتون بگم. بگو. از بیرون خبر اومده که آقا جهان به اون پلیس پول داده که مبشر خانو به قتل برسونه.
نه نمیخواد. سلام بیبی. چی شده؟ همه چی خوبه نه؟ خوب نیست زلیخا. مگه چی شده؟ جهان هنوز عصبانیتش تموم نشده. به اون پلیس پول داده که مبشر رو بکشه. من میترسم به دست مبشر بمیره. شما مگه با آقا جهان حرف نزدین؟ اون کجا دیگه به حرف من گوش میده؟ فقط حرف خودشه. فقط همین یه پسرم مونده، نمیخوام از دستش بدم. زلیخا، تو یه جوری به مبشر پیغام بفرست که روستا رو ول کنه بره جای دیگه، اینجا نباشه. بگو زلیخا، بگو این کارو میکنی. آره حرف میزنم، پیغام میفرستم. خیلی ممنونم زلیخا، خدا بهت عمر طولانی بده. مبشر چی شده زلیخا؟ جونه در خطر مبشر. کی بهت گفته؟ همه تماس گرفته بود. اون منو فرستاده تا بیام اینجا باهات حرف بزنم. روستا رو ول کن، هر جایی غیر از اینجا باش. و به جنت بیبی کی گفته؟ اون از که تا حالا به فکر من بیچاره افتاده. من هرچی میدونستم بهت گفتم. زود باش، جمع کن، باید از اینجا بری. تو چی فکر کردی زلیخا؟ که من از این حرفا میترسم و این روستا رو ول میکنم و میرم؟ زمین خودم رو ول میکنم که به خاطرش مونا، فریده، مامان و همه رو از دست دادم. شاید نتونم آسیا رو ببینم، اما حداقل با اینجا بودنم بعضی وقتا میتونم ازش خبری داشته باشم. من که زندگی اونو همینجوریشم نابود کردم، حالا اونو ول کنم و برم؟ نه زلیخا، نه، من از اینجا نمیرم. نه زلیخا، نه، همچین اتفاقی هیچ وقت نمیافته. لج نکن مبشر، محض رضای خدا لجبازی نکن. زمین و خونه چیه؟ زنده باشی خب بازم به دستش میاری. نگران آسیه هم نباش، اون یاد گرفته زندگی کنه، از هممون قوی تره. میدونم براش سخته ولی عادت میکنه. اگه زنده باشی پس آسیه رو هم میتونی ببینی. من هستم نه؟ و تو چی میشی زلیخا؟ تو نگران من نباش، همین خاطراتت برام بسه. بقیه زندگیمو باهاش میگذرونم. تو فقط از اینجا برو. مبشر
مبشر صدامو میشنوی؟ مبشر چشاتو باز کن. کی این کارو باز کرده؟ با هم حرف بزن مبشر. مبشر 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 خداوند بزرگ اون آدمایی رو دوست داره که اذیت نکنین آقا. بذاریم بخونم. خدا دوست داره که به بنده های خوبش محبت کنه. باشه بیاین. میدونین که نمیتونم خوب بخونم. اون بنده هایی مورد لطف خدا قرار میگیرن که بتونن به همه آدم های دیگه محبت کنن. آسیه. بله آبجی سکینه. آبجی سکینه بیاین اینجا ببینین تو این کتاب چی نوشته. بیاین دیگه. در تاریخ اسلامی برای خدمت به خلق خدا مثالهای زیادی وجود داره. آسیه. چی شده آبجی سکینه؟ جنت بیبی چیزی گفته؟ به حرفم گوش کن، خیلی مهمه. چی شده آبجی سکینه؟ بگو دیگه. داداش مبشر مبشر رو کشتن. یکی اونو کشته. مبشر رو کشتن. آسیه. داداش مبشر نمیتونه بمیره. مبشر نمیتونه بمیره. نمیتونه. اون بهای جونش رو پرداخته بود. منو به بهای جونش داده بود. اون نمیتونه بمیره، نه تا وقتی که من زندم. من خیلی کارا کردم. من همه جا رو جارو زدم، غذا پختم، وسیله‌های سنگین بلند کردم، کلی کار کردم. اون آقا جهان هر روز میخواست به من تعرض کنه و بهم زور میگفت. حالا که به من این همه ظلم شده، اون چطور میتونه بمیره؟ نه داداش مبشر نمیتونه بمیره. داداش مبشر نمیتونه بمیره. داداشم نمیتونه بمیره. نمیتونه بمیره. داداش مبشرم نمیتونه بمیره. داداشم نمیتونه بمیره. داداشم نباید بمیره. داداشم کجا رفت؟ حتی از رفتن سر قبر شاهزیب هم منعت نمی کنم. فکر کن. هر چقدر زمان میخوای فکر کن. 10 بار فکر کن. دوباره برمیگردم. میخوام جوابتو بشنوم.
اما یه چیزو به یاد داشته باش. اگه جوابت منفی باشه دوباره عقل نمی کنیم. اما روی کاغذ تو زن من میمونی، درسته؟ برای همیشه. حرف منو میفهمی عزیزم؟ DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.